آفتاب آن روز داغ‌تر از همیشه میتابید. 3 روز بود که آب بر کاروان بسته شده بود و 10 ها تن از مردان کاروان توسط دشمن کشته شده بودند. بچه ها از همه تشنه تر بودند، اما با دیدن آتش طفل 6 ماهه تشنگی را از یاد برده بودند و با او می‌گریستند. عباس از امام خود خواست تا برای خیام آب بیاورد. امام آخرین جنگاور کاروان خود را در آغوش کشید. آنها خطی از آتش در پشت خیمه ها روشن کردند تا دشمن از پشت به خیام حمله نکند. عباس باید از بین هزاران سرباز دشمن عبور می‌کرد و به شریعه یلغمه می‌رسید. مشکی از آب پر می‌کرد و برمیگشت. او مردانه تاخت، همچون عقابی از غفلت دشمن استفاده کرد و خود را به آب رسانید. ولی دشمن نمی‌خواهد به هیچ وجه آب به کاروان برسد. پس نمونده توی دنیا مرامشو ندیده باشه. چه عمویی داری؟ فرات از اینجا خیلی دور نیست، دیگه الان باید رسیده باشه. الان دیگه تو آب رفته، مشکشو زیر آب برده. عمو تو که میشناسی مادر، مطمئنم که آب نخورده. ابوالفضل عباس وقتی که آب رو برداشت تا چشمش به آب افتاد، فذکر آتش الحسین، به یاد لبهای تشنه امام حسین، شاید به یاد فریادهای العطش دختران و کودکان، شاید به یاد گریه آتشناکانه علی اصغر، دلش نیامد که آب رو بنوشه. راهی خیمه های شاهه، بذار ببینم از تو خیمه، چشم همه حرم براه. یه جورایی درشون که خالی رفته، کار عمو نشد نداره. عباسه گریبون نهر رو میتونه بگیر تا حرم بیاد.
رفیق منی، حتی بدون دست. پاشو یه کاری کن که کمرم بکن. ما توی علقمه ولی حرم بدون مرد. پاشو که دشمنه داداش خیمه رو دوره کرد. پاشو به دادمون برس. اشکی که با هزار زحمت رسید به آب، بیچاره طفلک شیرخواره. یه امیدی بستن تو خیمه، حالا آب نمیخوای. آب به خیمه نرسید، فدای سرت. پاشو برگرد خیمه کسو کن. گفت تو دست نداری من دارم. چنان عمود آهن و بالا بود عمد الحدید. به کربلا خسف القمر، کلاه خود تو سر فرو.